تحمل کن وطن این درد درمان می شود روزی. تحمل کن وطن این درد درمان می شود روزی، و قصر ظالمانت سخت ویران می شود روزی. تحمل کن وطن نام پریشانت به ما کافی است، برای دردهایت میهن خوبم خدا کافی است. تحمل کن وطن هرچند میدانم پریشانی، به سنگت میزنند از هر طرف یک مشت نادانی. قلم حتی نمیداند پریشان میشود گاهی، خدایا قلب انسان مثل حیوان میشود گاهی. همیشه در وطن با کینه ها دنبال نیرنگ است، تمام فکر این مردم فقط کشتن، فقط جنگ است. به آتش میزند طفل و زن و بنیاد کابل را، چرا هرگز نمیبیند کسی فریاد کابل را؟ چرا این درد پر اندوه ما درمان ندارد هیچ؟ چرا این فصل بدبختی من پایان ندارد هیچ؟ چرا حکم جهاد اینجا به شهر پاک ما باشد؟ چرا این جنگ دائم در میان خاک ما باشد؟ چرا این صلح قانونش همیشه ماتم و جنگ است؟ چرا اینها تمام حرفشان بازی و نیرنگ است؟ چرا صلحی که میگویند به این میهن نمی آید؟ چرا بویی ز آرامش مشام من نمی آید؟ ربوده از دل مایان امید صبح فردا را، به نام صلح دائم وقت بازی میدهند ما را. شنودی نیست هرگز این فغان سرزمینم را، به خاک و خون کشند هر دم جوان سرزمینم را. بهشتت را نمی بینم وطن از بس که غمگین است، خدایا خدایا شاید آن دوزخ که میگویی فقط این است. به هر سو جنگ و وحشت، خون و نعشی بر زمین باشد. چه میدانی که شاید روز محشر هم همین باشد؟ وطن از کوه و دشت تو به جز ماتم نمی آید. وطن از کوه و دشت تو به جز ماتم نمی آید. چه درد دائم العمری که هرگز کم نمی آید. یکی دزد و یکی قاتل، یکی حق تو را خورده. از این بیبندوباری حال ما اینجا به هم خورده. تو با خون و تو با غصه، تو با غم آشنا هستی. به والله ای وطن حالا شبیه کربلا هستی. الا ای زندگی یک عمر را با ما بدهکاری. الا ای زندگی یک عمر را با ما بدهکاری. ندادی لحظه ای حتی به جز درد و گرفتاری. خدایا دوزخت را دیده ایم لطف عیانی کن. خدایا دوزخت را دیده ایم لطف عیانی کن. کمی از بوی جنت هم تو بر ما مهربانی.